دوستم داره توضیح میده که قراره بریم. وای چه جای خفنی قراره بریم اینجوری که مشخص. بیکری دوستم همه این کارهای سفر رو انجام بده. چه قد خفن قراره باشه. امروز اومدیم که می‌خوایم بریم سفر با یکی از دوستامون و با چند تا از بچه‌ها. این الان ماشین ما ون آبی تا حالا من ندیدم توی تایلند و قراره که بریم به شهری به اسم اوتایتانی و توی راه میخوام بهتون بگم که توی تایلند زندگی به درد چه کسایی میخوره و برای چه کسایی خوبه. برو بریم که خدا بریم تو. خب این داخل ماشینمونه. توی راه صحبت میکنم و بهتون نشون میدم همه چی رو که چه خبره توی این سفر. برو بریم. اینجا رو نگاه کن. جایی که باید بریم خیلی وحشتناک‌تر از این طرفاست. اونم این که باید بریم این بالای پله. خدا به دادمون برسه. How many stairs? Just only 449 steps. خب بچه‌ها تصمیم گرفتیم که یه جورایی اینجا رو بریم و اینکه نگاه کن دو تا پایانای خیلی خوشگل داره. اینا پایانا نگهبانان. بعد انقدر این پایانا بزرگن دومشون تا بالای اون 400 تا رفته و ما قراره از دهنش شروع کنیم و بریم به سمت 400 تا. خب هنوز ما زنده ایم. اینجا رفیقمون رو داریم. چطوری فرشاد جون خوبی؟ قربونه.ไม่อยากเป็นไหนมากใช่ใช่คนนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นประมาณ450 449 ประมาณ450 خب اولین چیزی که من میتونم بگم زندگی تایلند به درد چه کسایی میخوره به نظرم میتونه این باشه که زندگی تایلند خیلی زندگی ریلکسیه. همش دوچار یعنی در حال رفتن به معبد و نمیگم در حال عبادت کردنی ولی معمولا زندگی ریلکسه و زندگی اینجا به درد کسی میخوره که دنبال چالش نیست، دنبال پول درآوردن نیست، دنبال اینکه موفقیت خفنی و اینجور چیزا پیدا بکنه به نظر من نیست. و اینکه حالا جلوتر بازم توضیح میدم چرا، دلایلش رو توضیح میدم. ولی اولین چیزی که بگم اینه که زندگی اینجا زندگی صبحیه. معمولا همه چیز ختم میشه به اینکه غذا بخوری، با دوستات بری بگردی، بچرخی و یه درآمد نسبتاً معقولی هم مثلا داشته باشی و اینکه زندگی تو بزن. قطعا استثناءاتی داره. بچه‌های ایران هستن توی چنل من خودم نشون دادم، باشون ولاگ گرفتم گاهن که زندگی فوق‌العاده خوب لاکچری و خیلی مشتی دارن. ولی کلا لایف استایل تایلند اینجوریه که زندگی خیلی حالت اینکه چالشوار باشه و این چالش رو داشته باشه. به قول یک کتاب انگلیسی turn you into the never ending competition، یعنی شما رو ببره توی یک مبارزه همیشگی بی پایان. دیگه حالا خیلی کتابی شد. آره معمولا زندگی تایلند اینجوری نیست و زندگی تایلند واسه کسیه که خیلی انتظار چالش و اینجور چیزا نداره و ریلکسه. البته این اون چیزیه که من خودم تو زندگی با تایلند باهاش مشکل دارم. توی ویدیوهام گفتم که من زندگی چالشوار دوست دارم. من همیشه سایکل توریست و تئاتر رو کلا دنبال آیتی و اینجور چیزا رو همیشه دوست داشتم. سر ماه یه چالشی تو زندگیم داشته باشم که توی تایلند ندارم معمولا اونو توی زندگی عادی، ولی با شما و یوتیوب اون چالشه دارم و چالش شما هستید و یوتیوب هستش که شما دارید این ویدیو رو میبینید و اون چالش رو واسه خودم درست کردم. برو بریم جای دیگه. خب چیزی که اینجا دارن اینه که باید سکه بندازن تو ناف بودا. ببین اینجا کلا تایلندی همه چی رو فان میگیرن. اینم یه جورایی فانه که تو باید سکه رو سعی کنی بندازی اونجا. اگه بخوای ببینی باید بره اینجا. آیا کسی داخلش گذاشته یا نه؟ این کسی برنده میشه از بچهای ما یا نه؟ نیم میخواد که بندازه. نیم go try. آره بریم نیم میتونه بندازه یا نه. نیم واقعا بچه مثبته. میگه من فقط 3 تا کوینه. میگم بابا بنداز برو دوباره بگیرش. نگاه کن رفیقم میندازه او اصلا رفت. بعد نیم میگه خوب نیست اگه بریم اون سکه رو برداری. بابا یه برو اقتصادی فکر کن عزیزم. یه برو سکه رو بنداز دوباره هم پسش بگی. به خدا هیچ مشکلی نداره. ببینیم نیم چیکار میکنه. واه خیلی نزدیک بود. بده یکم من بندازم.
خب بریم به نیت بچه‌ها. بچه‌ها دعا کنید یوتیوب ویو زیاد. اصلا نزدیکش هم نشدم، هیچ ویو نخواهیم گرفت پس هیچ. اینجایی که ما اومدیم یه اصطلاح میگن این میدل آف نوور، یعنی وسط ناکجا آباده. بعد هیچکی نیست. بعد اینجا از این مثل که گاوای صورتی دارن. کلا یکی از حیوانایی که توی تایلند خیلی روش مانو میدن بوفالو صورتیه و اینجا هم احتمالاً میشه دیدش. آخه اومد با منم دوستون نگاش کن اینا کن. چی میگن کشت مرده محبت. اوی جون. بریم یه نکته فرهنگی رو با هم دیگه ببینیم. به تایلندی‌ها وقتی کسی میاد مثلا واسهتون کاری انجام میده، حالا خونه تمیز میکنه، ماشین رانه از هر چیه، بهتره که ازش درخواست بکنین که غذا میخوری یا نه، یا چیزی احتیاج داری یا نه. مثل فرهنگ خودمون که توی ایرانی هم ما میدونیم داریم. بریم ازش بپرسم پیخاب او کافه میخواب او کافه میخواب می کافه علی نه خب اوکی خفم. آره و اینکه گفت که احتیاج ندارم و اگه بخواد که براش میگیم. بیا بریم اینجا ببینیم بچه‌ها چی پیدا کردن. طبیعت گردی تایلند. او مای گاد اصطلاحاً نگاه کن اینجا یه دونه پل شناور داریم. بیا بریم جلو. من نیم میترسه. نگاش کن میده جمع. او فکر کردم ماره، به خدا پشما فکر کردم یه تیکه مارو وزد بیرون. خدا یه تیکه فکر کردم مار. نمیذارم بشه. خود منم نمیتونم بیستم. از این بازی چینی ها میکنن. خدا الان یارو میاد میدازد. شما صحنه رو نگاه کن. واو چقدر قشنگه. من اصلا حواسم نیست. نگاه کن از این تالاب بگیریم. تالاب این دیگه درسته؟ چقدر خوشگله. اینجا رو ببین. قایم شده بوده. داشتم گفتم گاو صورتی کجاست؟ ایناشش. بچه اینم گاو صورتی، بوفالو صورتی که گفته بودم. این فوق العاده گرونه توی تایلند. خیلی خفنه. بیا بچه‌ها رفتن نزدیکش ببینیم که چطوریه. میخوام سوارش شم. نکن این زن تایلندی صاحبشه. صداش میکنه منگان فا، معنیش میشه دراگون آبی. حالا نمیدونم چرا ولی خب تایلند سیستمش اینه دیگه. به جای اینکه بشه اژدهای صورتی میشه اژدهای آبی. آره دلایل خودشو داره. بیا اینم گاو نگهدار. انی پرامان تالای خا. ازش میپرسم که چقدر قیمتش. چای تا یک سو من پرامان لان 1 2 ล้านاوکی خب. اوน่ารักมากاوه so cute. خب اینجوری که میگه حدوداً 1 میلیون بات، حدوداً قیمتش 1 میلیون بات پولشه. خیلی زیاد، اندازه یه ماشین یا یه خونه پولشه. به خاطر رنگش صورتی خیلی مهمه. برو بریم که کار ما هم با این کافی شاپ خیلی جذاب و قشنگی هنوز ولش نمیکنه. خب بابا ببریمت. خب بیا آقا بیا خب ببریمت. Let's go Bangkok. نگاش کن چقدر بیکری دوست. واقعا عجیب و غریبه که هیچ کدوممون رو دوست نداره، فقط بیکری. نگاه نمیذارتش بره. آخه چقدر نازه. بغضم گرفت از این صحنه به خدا. ببین کجا اومدیم وسط یه مارکت فوق العاده. چی میگن لوکالا تایلندی. موتوراشونو همه اینجا پارک کردن. شما اون صحنه رو نگاه کن چقدر خفنه. برو بریم ببینیم که اینجا چی پیدا میکنیم و اینکه خیلی باحاله. ببین به قول رفیقم میگه که خانوما مثل که خیلی خوشحالن تو این سفر وقتی که مارکت میبینن. به اینا میگن مارکت دیگه توی تایلند دیگه. و اینکه واقعا هم انگار که همینجوره. دقیقاً همشون خیلی خوشحال سریع پریدن جلوتر از ما رفتن. بریم اینجا چه خبره. میریم مردم خود تایلند هم ببینیم. اینجا دقیقاً یکی از سنتی ترین جاهاست. نگاه کن مام بزرگجانو ببین. نگاه کن چهره ها رو اگه ببینی خیلی سنتی هستن. اگه راجع ما صحبت بکنم من معمولاً میتونم که متوجه بشم و اینکه آره خیلی باحاله. دقیقاً ما جاهای سنتی تایلندی این شکلیه که ما داریم میریم داخلش. برو بریم ببینیم که اینجا چیا داره. اینجا رو ببین چه صدفای سیاه و عجیب و غریبی دارن. خانوما هم نگاه کن. داشت الان مش
الان داشت مش میزد تو این صدفا، صداش خیلی قشنگ بود. رفتم که ازش فیلم بگیرم، متاسفانه ایستاد. اینجا رو باش چقدر خفن. اینا رو ببین، تایلندی هم اومدن موزیک سوادی قهوه، چقدر بانمک و قشنگه. آره ما هم بریم کمک بکنیم. من که همیشه میرم کمک میکنم به موزیسین و فقط واقعا موزیکشو خنده داره. Okay, you're welcome, very good. خیلی بانمکه. یا کن خود ماما اینا دارن میرفتن. کافیه 2 نفر بیان. Very good dance. اینا کلا تایلندیا زندگیشون اخت با رقص و اینجور چیزا، قسمتی از زندگیشون. اگه ببینی اینجا کاملا مشخصه. خیلی بانمکه. اینجا رو ببین، آناناس داره، سیبت، ولی صحنه رو باش. موش. موش کبابی، اینجا میشه موش خورد. اوه نگاه کن بچه، دیدی ما کله پاچه داریم؟ تایلندی هم کله پاچه دارن ولی کله پاچه خوک دارم. این کله خوک رو دارم مثل و خیلی ایشون بعد دقیقاً نکن مثل ما هم تمیز میکنن، موهاش و فلان اینجور چیزا رو بر میدارن، کز میدن و نهایتا یه همچین چیزی در میاد ازش. ببین چقدر قیمتا تو شهرستان فرق میکنه. 40 بات انقدر صدف. البته صدفای خوشمزه نیستن و زیاد پیشنهاد نمیشه ولی ارزونه و چی میگن غذای سالمی تقریبا حساب میشه. خب کار ما با اینجا تموم شد، برو بریم جای بعدی. رسیدیم بالاخره به این جایی که قراره توش بمونیم. وای چقدر قشنگه، نگاه کن، نزدیک کوها و اینجور چیزا، فوق العاده جذاب و زیباه. خیلی خوشم میاد و خوشحالم که قراره توی یه جای طبیعی این شکلی امشب بمونیم. برو بریم. خیلی قشنگه اینجا، درسته؟ آره واقعا من فکرش نمی‌کردم وسط این صخره‌ها باشیم امشب. نگاه کن چقدر این صخره‌ها قشنگه. چه هتل، چه جای باحالی زدم، واقعا خوشم میاد. ببین شبیه شمال خودمونه. بچا فرشاد خب باهاش حالا آشنا میشیم و اینکه خیلی سال ایران نبود، یعنی آره من 10-11 سال ایران نبودم. اینکه تا حالا شمال هم نرفتی، درسته؟ شمال هم تا حالا نه. آره فکر کنم شمال تا حالا، من ایرانی پیدا کردم که تا حالا شمال نرفته. خیلی اولین بار تو زندگی میبینم. فرشاد جو اینجا خیلی شبیه شماله و اینکه شمال ایران این شکلیه، تازه کمی انبوه‌تره درختای شمال ایران. ولی خیلی اینجا حس شمال داره و شمال ایران به نظر من یک کمی رطوبتش از اینجا هم تو بعضی از فصلا بیشتر میتونه باشه. سرسبزتره به نظر من. آره اینجا هم تقریبا مثلا ولی یک کمی خیلی مثلا این صخره‌هاش اینا اصلا دیگه این شکلی نداره، خیلی دیگه سبز. بعد صخره کمتر داره، بیشتر کوه. تا کوههای فوق العاده بزرگ و بلند که اصلا باید با ماشین بری داخلشون. خیلی باحاله. آره تو ویدیو دیدم یکم ولی آره خودم تا آره خودت اونجا باشی، آره خیلی باحاله. اینجا هم خیلی یادآور اوناست. اینجا رو ببین چقدر قشنگه. فکر کنم ما قراره توی یکی از این خونه ها بمونیم. واقعا از خوشحالیش میگن در پوست خود نمیگنجم. بعدا بچا قیمتشو میپرسم، حتما زیرنویس میکنم که اینجا شبی چقدره که ببینیم که چطوریه. واقعا جالبه. خب اول ویو اینجا رو ببین بچا. بشینم اینجا من ولاگ بگیرم، بشینم من اینجا صحبت بکنم راجع به همه چی. صندلی نده، صندلیاش کو بابا، صندلیامو بدید. ولی حالا بریم ببینیم داخل اتاق چطوره. برو بریم تو ببینیم چه خبره. اوه مای گاد ببین اینجا رو، چه تخت نقلی برام گذاشتن. صندلی‌ها هم اینا رو میبریم الان بیرون. بعد از اینجا نگاه کن بیرون رو میشه دید و خیلی باحاله. برو بریم آماده شیم واسه قدم زدن و کارهای اصلگاهی. خب فرصت شد که بالاخره من یه تایمی پیدا بکنم و شروع بکنم که با شما صحبت بکنم بچه‌ها و اینکه چه بک‌گراند قشنگی و اینکه راجع به این موضوع صحبت بکنیم که زندگی توی تایلند به درد چه کسایی میخوره. خب میگم در ادامه صحبتام که داشتم میگفتم که معتقدم که زندگی توی تایلند به درد کسایی که میخوان هیجان یا اکتیویتی داشته باشن ممکنه که خوب نباشه طبق تجربه‌ای که من دارم، چون که تایلند خیلی زندگی ریلکسی داره و باید بتونیم مثلا با این موضوع کنار بیاییم. موضوع دیگه‌ای که هست اینه که تایلند برای چه کسی میتونه مناسب نباشه. تایلند برای کسی که میخواد پول در بیاره هم به نظر من مناسب نمیتونه باشه. ببینید بچه‌ها دلیلش این میتونه باشه، یا حداقل باز میام طبق تجربه من دلیلش اینه که
بیزینس ها توی تایلند متاسفانه به مشکلات زیادی میخورن. حداقل اینجوری که من میدونم رقمی نزدیک به 90% میتونه که بیزینس ها به مشکل بخوره و اینو با یکی از بچه‌های دیگه هم بررسی کردیم توی ولاگمون. توی ولاگ بررسی کردم و میتونید ببینید حالا اگه دوست داشتین و تقریبا یه چیز حدود میگم 90% بیزینس ها میتونه شکست بخوره. پس کشور تایلند به درد چه کسی نمیخوره؟ کسی که دنبال اینه که بیاد اینجا و پول در بیاره. گاهن بچه‌ها بیزینس های خوبی دارن هستن، بچه‌ای که اینجا کارهای خیلی خفن میکنن، ولی خب خیلی باید مراقب باشید، خیلی باید حواستون باشه و گاهن بچه‌ها خیلی از بیخوب‌ها، یعنی از صفر خیلی شروع کردن، کم کم یاد گرفتن و چیزی که من تجربه دارم این نبوده که از همون اول بیان پول زیاد بذارن. معمولا یه پول، یعنی یاد گرفتن کارو و کم کم دیولپ کردن و این کارو اومده بالا. حالا میگم توی بیزینس‌ها و اینجور چیزا من خیلی ویدیو راجع به اینکه چطوری توی تایلند میشه بیزینس زد و کار داشت این چیزا خیلی صحبت کردم. کلا بخوام راحت بگم اینه که اگه دنبال کار باشی تایلند میتونه که خیلی مناسب شما نباشه و اینکه پیدا کردن کار خیلی چالش برانگیزه. یعنی هم زدن بیزینس چالش برانگیزه، هم پیدا کردن کار چالش برانگیزه و اینکه اگه به درد کسی میخوره تایلند به نظر من که یه درآمدی خارج از ایران داره، خارج از تایلند داره و اینکه با اون درآمد میتونه که توی تایلند زندگی بکنه. میپرسید قطعا چقدر، من میگم راجبش صحبت کردم ولی اینجا هم خیلی کوتاه میگم. مثلا با یه چیزی درآمدی حداقل ماهی $1000 رو باید داشته باشین، البته با خرج همه چی، یعنی با خرج کرایه خونه معقول، با خرج داشتن شلوار لباس و چیزا. مثلا من زندگی فکر میکنم حدودا مثلا خرجش ماهی $1000 برای یه نفر و برای دو نفر میتونه مثلا 1000 مثلا $700-800 بشه، چون که مثلا خب خرج خونه نصف میشه، مثلا برق و آب و اینجور چیزا میتونه که نصف بشه. پس میگم برای کسی که دنبال کاره میتونه که خوب نباشه. تایلند برای کسی که میخواد مثلا پاسپورت و اینجور چیزا هم بگیره کشور خوبی نیست. گاهن اقامت ها سخته، خیلی سخته، سال به سال باید ویزا بزنی. بعضی از کشورها مثلا من شنیدم مثل فیلیپین شاید ویزا هر 2 سال یه بار احتیاج بشه. حالا بچه‌ها من نمیدونم، بچه‌ای که تو فیلیپین زندگی میکنن میتونن کامنت بکنن منو، یعنی اصطلاحاً درست بکنن این موضوع رو که 2 سال یه بار هست یا چه. ولی تو تایلند قطعاً هر ساله، هر ویزایی داشته باشین تقریبا هر سال. ویزاهای 5 ساله و اینا هم که داریم، مثلا ویزای 10 ساله هست که ظاهرا هر 6 ماه یک بار باید از کشور برید و بیرون و بیاید و این واقعاً موضوع چی میگن تفکر برانگیزیه و اینا حتما باید در نظر داشته باشید. پس کسی که دنبال پاسپورت و اینجور چیزا هست که خیلی مناسب نیست و کسی که دنبال اینجور چیزا نیست موضوع مناسبی هست. حالا ممکن ازم بپرسین که دانی تایلند برای چه کسی خوبه؟ تو یک کلام اگه بخوام بگم تایلند برای چه کسی خوبه، تایلند برای کسی خوبه که عاشق تایلند باشه، یعنی احساس بکنه که هیچ جای دیگه جز تایلند جاش نیست. و الا من فکر میکنم که تایلند به لحاظ اینکه آینده مشخصی واسه آدم وجود نداره، چه تو کار و چه تو بیزینس و اینجور چیزا، گاهن خیلی سخته، خیلی کار پیدا کردن اینجور چیزا، پیشرفت کلا سخته توی تایلند و معمولا خیلی سیستم اینجوری نیست که مثلا خیلی خارجی ها رو بگیرن و بگن توی کاری مثلا میشه خارجی پیشرفت کرد. کمان که حالا میگم یه سری بچه‌ها رو داریم و منکر این قضیه نیستم، خیلی بستگی به خودم، ولی کیس بای کیس اصطلاحاً فرق میکنه. ولی به طور عموم اینجوری نیست. من میدم توی بچهای ایرانی تو کشورهای اروپایی، تو کانادا اینا خیلی خوب پیشرفت میکنن. بالاخره میگم سوشال مدیا رو میبینم، اخبار دنبال میکنم، متوجهم که خیلی خوب. توی تایلند این قضیه خیلی خیلی کم میتونه اتفاق بیفته و کشور تایلند برای کسی خوبه که عاشقشه. مثلا میتونم مثال بزنم بگم خودم، خب من چرا تایلندم؟ چون من وقتی که اومدم تایلند احساس کردم مثلا بغض کردم، احساس کردم اومدم خونم، احساس کردم اومدم تو کشور خودم، احساس کردم اومدم تو مملکت خودم. خیلی از شما هم که الان ویدیو رو میبینید احتمالاً این حس منو دارید که احساس میکنید تعلق خاطر خیلی خاصی به تایلند دارید. کاملا درسته، منم این حسو دارم. نمیدونم از کجا میاد، اگه میدونید بهم بگید، کامنت کنید. ولی منم این تعلق خاطر رو حس میکنم و فکر میکنم برای کسی که این تعلق خاطر رو داره کشور تایلند کشور خوبیه. یعنی گاهن اصلا هیچ جای دیگه نیست و فقط یه کشور اون تایلنده. اونجاست که میارزه که شما بیای چالش درست بکنی، بیای اینجا زندگی بکنی و بخوای که اینجا زندگی بکنی و اینکه قطعا حتما در نظر داشته باشید که اینجوری شما خوبه که زبانش رو یاد بگیرین. یعنی منظورم واسه کسی خوبه که دوست داره بیاد اینجا زبانش رو یاد بگیره، غذاشون رو بخوره،
تو فرهنگشون باشه، تو کشورشون باشه، تو مملکتشون باشه، باهاشون در ارتباط باشه و این موضوعیه که من فکر میکنم که اگه کسی میخواد بیاد توی تایلند زندگی بکنه این موضوع و این سیستم رو به نظر من باید داشته باشه که یعنی اگه ویزا و کلا اینجور مسائل نداره و سخته، حداقلش اینو داره که شما دوست داری عاشق اینجایی، دوست داری از غذاش، از محیطش، از فضاش، از همه چیزش دوست داری که استفاده بکنی. موضوع بعدی که هست تایلند به درد چه کسی میخوره؟ به نظر من تایلند به درد پسر مجرد میخوره. های دلیلش هم چیه؟ نمیگم که به درد خانمای مجرد نمیخوره، نه تو خدا نکشید منو، داغونم نکنید توی کامنت ها، نه به درد خانم‌ها میخوره. خانم‌ها خیلی دوست داره، هر کسی چی میگن صلاح زندگی خودش میدونه. از دیدگاه من برای پسر و مرد مجرد میتونه بهتر باشه، برای کسی که خانواده داره میتونه سخت‌تر باشه. شما گاهن ویزای خودتون رو نمیدونید که سر سال براتون انجام میشه یا نمیشه، بعد فکر کنید حالا یه چند نفر دیگر هم میخواید با خودتون بیارید و میخواید اینجا یه فامیلی داشته باشین و کلا میتونه که خیلی چالش برانگیز باشه. ولی معمولا یه پسر مجرد میتونه بیاد اینجا راحت زندگی شروع بکنه و پسر مجرد میتونه به این فکر بکنه که قراره اینجا ازدواج بکنه و قراره یه زن تایلندی داشته باشه. چون که ببینید خیلی از اتفاقایی که توی تایلند میفته با زن تایلندی و با همسر و با پارتنر تایلندی میتونه اتفاق بیفته. مثلا اگه میخواید شرکتی بزنید، خب حتما شرکتتون باید یه 5149 اون داستانا رو داره که کی میتونه باشه، پارتنر تایلندیتون میتونه باشه و این خیلی موضوع مهمیه. شما اگه میخواید که خونه لند معمولا نمیفروشن و میتونید شما به اسم خانومتون بگیرید، اگر ورک پرمیت ندارید ماشین نمیتونید داشته باشید و یه سری مسائل دیگه، وام مالی و کلی از اینجور چیزای دیگه رو شما رو یک جورایی مجبور میکنن که یه تایلندی رو بیارید و اون تایلندی کی میتونه باشه؟ کسی که بهش اعتماد دارید و کسی که بهش اعتماد دارید و حاضر این کارا رو براتون بکنه. تو درصدای خیلی زیادی، یعنی اکثر مواقع کی میتونه باشه؟ پارتنر شما میتونه باشه. پس یکی از جاهای یعنی زندگی توی تایلند برای چه کسی خوبه؟ برای کسی که مرد مجرده و دوست داره بیاد اینجا تشکیل خانواده بده. برای خانوما هم نمیگم اتفاق نمیفته، اتفاق میفته، ولی خب اینجا کمی خود دخترای تایلندی گاهن برای ازدواج خیلی هستن، کمی میتونه چالش بارتر باشه برای خانم. ولی اصلا اینجوری نیست که مثلا من بگم دختر خارجی اینجا مجرد نیومده و ازدواج نکردن. خیلی هستن تو سوشال مدیا و اینا هستن، خیلی هم معروفن و گاهن معمولا دخترای خارجی من دیدم اینجا اومدن با تایلندی هم تونستن ازدواج کنن، یا با تایلندیای دورگه یا با تایلندیایی که یه جورایی حالا اینجا بزرگ شدن، حالا اقامت اینجا رو دارن، با اونا هم ازدواج کردن و زندگیای خیلی خوبی دارن. برو بریم. اینجا رو ببین چیا رو داریم اینجا. ماهیه که داره کباب، صدای زغالا رو گوش کن. ماهیه که داره کباب میشه و البته صورت منم هست که داره کباب میشه که دارم رکورد میکنم. چه بوی خوبی هم میده. میگم ماهی صبور میخوری تو اهواز؟ جدی؟ آره بچه فرشادم بچه اهوازه و اینکه کلا راجع به غذا و اینجور چیزا پایه است. درسته 100%. اینجا فکر کنم سی فود میخوان اوردر بدن، غذا دریایی. برو بریم تو کارش ببینیم که چیا داره. خب ببین غذاهایی که با سامون آوردن چی هست. ببین این میگوه با سری سبزیجات، اینم گوشته و این ور سوپو ببین از توش آتیش میزنه. ببین نکن وای سوخت دور بینم. اینا نگاه کنی آتیشش اینجاست. برو بریم تو کارش. خب برو بریم ما غذا بکشیم و نیم حتی کاراشو میکنه، کارهای اداریشو نیم انجام میده. این گوشت سرخ کرده است. اینا ببین خیلی خوشمزه. جزو غذاهای معروف تایلندی. تا من داشتم این سوپ رو میکشیدم، ببین سوپ خیلی باحالیه. ببین چی اومد، ماهی رو ببین. فقط این به شدت میتونه تند باشه چون که روش میشه تند و شیرین باشه. از اونجایی که یه دونه مثلا مواد بیرنگ داره میتونه که شیرین باشه و از اونور میتونه تند باشه. ولی سوپ رو برو اول همه بیا تو کار. داداش اینجا آتیش رو ببین چطوری زد بالا. 2 دقیقه میخوایم غذا بخوریم آتیش گرفت نیست. اوه حتی نمیدونم واقعا چیه ولی میخورم میره دیگه. نکته اگه ببینی اینا جلو رو دست بریم تو کارش.
چیز بعدی که اومد ببین چیه؟ ماهی. این ماهی با شیره روش. میبینید یا نه؟ بریم تو کارش بزنیم ببینیم این دیگه چه جوریه. اصلا شیرین نیست، تنده، کمی ترشه. جالبه که اصلا تند نیست، من اشتباه میکردم میگفتم تنده. خیلی خوبه مزهش. بعد تایلند یه چیزی جالبه که دارن پوست مرغ و ماهی رو میزنن. شما نکن این پوست براق رو ببین. بریم تو کارش. خب این هم فضای بیرون. یوه چقدر تاریکه. تمام تلاشمو کردم که تاریک نباشه ولی خیلی تاریکه. نیم بای بای. نیم با پلاستیک تو کلش ازش خدافظی کردم. بریم که چیزو پیدا بکنیم، بچه‌ها رو پیدا بکنیم. فکر کنم اینا بچه‌ی ما باشن اونجا. میبینید یا نه؟ معمولا اینجوریه که شب هر کی با خودش لوازمش میاره و میریم میشینیم با هم دیگه، میشینیم دور همی بازی میکنیم و اینجور چیزا. این که در رو باز کنیم. Hello. Oh, I'm glad that didn't get me. برو بریم. Where you get money with You get money از این دستگاه پول At the میگیری. moment. یه دستگاهیه که ازش پول میگیری. Thai baht. Where do you get Thai baht? 3 تا حرفه. Very good. Yeah. من قشنگ کمکش کردم. Not a computer, a mobile The laptop. yeah, very good. Yeah, the big things that everyone wants to have it. Yeah. Very good. یه غذای ژاپنیه، معروف‌ترین غذای ژاپن. بابا قشنگ پرچمو بالا نگه داشتی، بزن قدش، دمت گرم. بچه حالا نوبت من شد. Oh shit! It's very big and You find it in no big part. like an animal. Blizzard Monitor. Someone who Whole makes thing, whole music. thing. Singer. Yes. Oh, kind It's of. sports. Volleyball. Yes. It's I think that's here a lot. It's a fruit. you rice, you eat it sticky rice. You eat sticky rice. Mango with a sticky rice. Mango, yeah. In the back. Pay with it. It's square rectangle. Oh, it's a QR code. You need to have it. Rectangle, You tap rectangle. it. You swipe it. Card. It's a Wipe a card. Add another one. Add another one. Yeah. business card. فارسی بهم بگو. Not a debit card. ATM استفاده می‌کنی. It's a bank card. No. What is it? Payment card. Opposite of Give debit. it. Not debit card. Mastercard, Visa card, debit card, credit card. Oh, sorry. And each Pyramid. اوکی. خب بچه مثل که رو سفید شدیم، ضایع نشدیم. من خیلی استرس داشتم که معمولا اینجور موقع حساب استرس آدم میگیره. آره. دلاوران، نامآوران. یاد. بریم. اوکی. این مال منه. حالا من باید صبر کنم همه برسن به شماره 23 و من اونو بندازم. یعنی 17 اینا همه باید برن و بعدش ما نشون بدیم این برنده شدیم. اوکی خب تونستیم الان 5 بودیم و 7 و بعدش هم عدد من 23 که درست در اومد. تونستیم برنده کیو خوبی بدیم. Go and tell us some Persian words. Aha, very good. Who teaches this word to you? How we can erase that one from your memory? No way. به خدا بچه، به خدا الکی میگه ما دهنمون در رفت یه چیزی گفتی. Did I teach you some good words? Turn it to be the. They tell me nothing good. You had a really good. Hey Baba, go for hey Baba at least. Oh, Bobo, hey, Bobo. خیلی خوب تلفظ میکنه. چه کاری اومد سر صبح این کارو بکن که گرمت بشه. صبح رو ببینید شما، اینجا رو ببین چقدر خوشگله. رفیق منم داره از اینجا با همون خدافزی میکنه. اینجا رو ببین چقدر خوشگله. واو، سر صبحش واقعا خوشگله. برو بریم. خب تا فرصت هست بریم راجع به ادامه موضوع صحبت بکنیم. اون که تایلند به در چه کسایی میخوره. میتونم بگم که یکی از چیزایی که هست اینه که شاید عجیب و غریب باشه اینی که میگم، اونم این که تایلند به درد کسایی میخوره که دنبال مثلا زندگی لاکچری نباشن. نه اینکه اینجا زندگی لاکچری نیست، هست، ولی یه جورای بیس و پایه زندگی این شکلی نیست. شما بغل یه ساختمون خیلی مدرن، یه مثلا
بازارچه خیلی سنتی می‌بینی، یه چرخ فروش می‌بینی، یه چرخ فروش که نه، یه غذا فروش چرخی مثلا می‌بینی که میاد رد میشه. خیلی چیز معمولیه توی تایلند و شاید واسه بعضی که مثلا استایل مثلا زندگی حالا شاید اروپایی مثلا می‌بینن، استایل زندگی لاکچری می‌بینن، شاید خیلی مناسب نباشه و مثلا با دیدن اینجور صحنه‌ها مثلا این فکر بکنن که چرا مثلا من شنیدم دیگه مثلا میگن چرا کنار تایلند ضعیفه یا یه همچین چیزی داره، کنار یه ساختمون مدرن یا مثلا ممکنه یه حلبی آباد ببینی. حتی اون حالا بحث چیزی دیگه است، ولی ممکنه آره حلبی آباد هم ببینی مثلا به طور مثال. ولی کلا تایلند کشور سنتیه و به در کسی که مثلا لامبورگینی و چه میدونم ماشینای خفن و لاکچری چیزا میخواد میتونه که نخوره. یکی دیگه این که تایلند واسه کسی خوبه که دنبال زندگی کیوت و اینجور چیزا هست. ببین مثلا من خودم توی مثلا ایران که بودم، خب لایف استایل توی ایران زندگی خیلی جدیه، خیلی قوی باید شروع بکنی، همه بدنا ماشاءالله مشتی اینجوری پر و اینکه مثلا اینجوری حالت این که مثلا اینجوری بیا جلو پر و اینجور چیزا. ولی تایلند اصلا اینجوری نیست. این یه موضوعیه. کسی که زندگی کیوت و اینجوری خیلی چه میدونم کارتونی و اینجور چیزا واسش اوکیه. مثلا من خودم همیشه مثلا تو کار گیم بودم، تو کار مثلا چه میدونم حالا انیمه نمیشه گفت، ولی تو کار مثلا حالا شاید مثلا من چیزای کیوت بالاخره تو کار این نبودم که مثلا باشگاه برم هیکل گنده کنم یا خیلی تو کار همچین مثلا چه میدونم حالتای اینجوری نمیدونم چطوری واقعا توضیح بدم، اینکه مثلا مرد خفنم فرام. نه داداش، من یه پسر جوونم، چه میدونم پسر ریلکسم، نرمالم. خیلی سعی میکنم که تو حالت مثلا شاید انیمه و فانتزی و اینجور چیزا باشم و زندگی که مثلا فیلمای مثلا غم انگیز نگاه بکنم، مثلا نمیدونم واقعا چطوری بگم، کلا حالت مثلا اینکه تپ فاز دپ و غم و اینجور چیزا اصلا اینجا نداره. اینجا اگه این کارو بکنید خیلی زندگی براتون سخت میشه، چون که اصلا مردم اینجوری هستن، مردم خوشرو میخوان، مردم خنده میخوان، مردم آدم کیوت میخوان. من خودم یه کمی اینجوری مثلا قدم کوتاه کلا مثلا خیلی حالات اینجوری پاورفول اونجوری ندارم. وقتی که میام مثلا توی تایلند زندگی میکنم خیلی زندگی واسم اوکیه. شاید فکر می‌کنم حتی اگه مثلا تو کشور اروپایی مثلا آمریکا همه چی بزرگه، همه چی بیگه، همه چی های ایگو، مثلا گرند استاندارد دارن، یعنی کسی که مثلا حالا میگم قلدر مثلا گرند استاندارد کسی که مثلا اینجوری قویه و کلا میسته میگه من این کارو کردم من اون کارو کردم. تایلند از این فازا نداره. تایلند باید پسر کیوت باشی، گوگولی باشی، آروم باشی. اینجا پسرا کرم میزنن به صورتشون، چه خوب چه بد اینجوریه. من کار ندارم، حالا نه اینکه من به صرفا میزنم، کار ندارم، نیمته همه منو کرم کش کرده صبح تا شب. ولی در کل میخوام بگم که زندگی اینجا زندگی واسه آدمای کیوت خوبه، واسه آدمای مثلا ریلکس راحت، شاید بگیم مثلا نرد، مثلا میگن بچه مثبتی. کلا زندگی اینجا زندگی بچه مثبتی جوابه، نه اینکه نیست، بالاخره اهل کلاب و دیسکو و جو چیزا هم هستن دیگه، ولی اینکه مثلا ماشین خفن بیارن تو خیابون مثلا یهو گاز بدن مثلا از این کارا بکنن اینجا خیلی معنی نمیده. یه چیز دیگه که اینجا خیلی جالبه واسه خود من، اونم این که ماشین توی تایلند اصلا نه کلاس داره، نه حس خوبی داره، نه یعنی هرچی ماشین خفن هم داشته باشی واقعا اون نمیدونم چرا، نه تنها من خیلی دیگه اون حس مثلا یه ماشین خفن دارم میرم و اصلا نداره. این واسه من خود سواله. واسه من کامنت اگه دوست داشتید بذارید که چرا این موضوع وجود داره. من واقعا نمیدونم چه جوری، ولی اصلا نگاه اینجا خونه یا ماشین لاکچری داشتن اصلا کلاس نداره یا اصلا حال نمیده. میدونی چی میگم؟ مثلا من تو ایران دوست داشتم یه ماشین رینگ اسپورت خفن فلانه، نمیدونم شاید چون که اون کلکله اون چالشه نیست. مثلا ما تو ایران بودیم، من تو گروه دوچرخه سواری بودم، دوست داشتیم دوچرخه مثلا کنندال حرفه‌ای 18 دنده، چه میدونم 24 دنده 27 دنده. اینجا دوچرخه سوار میشن، مثلا از این دوچرخه‌های بابا بزرگ میره دوچرخه بچه سوار میشه، بچه میره دوچرخه بابا بزرگ. اصلا این چیزایی میبینیم مغزت سوت میکشه. خیلی جالبه، نمیگم بده یا خوبه ها، میگم سیستم اینجوریه. فکر میکنم واسه کسی که زندگی رو اونجوری چالش وار نمیبینه، بالا پایین نمیبینه، زندگی توی تایلند میتونه بهتر باشه و برعکسش اگه زندگی اونجوری میبینه اینجا زندگی میتونه براش مناسب خیلی نباشه. تمام تلاشم اینه که بگم که حس و حال زندگی اینجا چجوریه و به نظر من به درد چه کسایی میخوره. حالا شما بیشتر نظرتون رو توی کامنت ها به هم بگید، حالا چه مخالف چه موافق، هر چیزی خیلی راحت کامنت ها باز همیشه به هم بگید. یه چیز دیگه این که زندگی اینجا واسه آدمایی که حالا اینو AI کمکم کرد، چت جی پی تی دیگه، میخواید دعواش کنید چت جی پی تی دعوا کنید. واسه آدمای پرخاشگر خوب نیست. ببین ما مثلا حالا من دیگه بیشتر تجربه خوب ایرانو دارم دیگه،
تو ایران اگه یه دعوایی بکنی، یه دادی سر کسی بزنی، یه چیزی بکنی، ملت خیلی ناراحت نمیشن. حالا ممکنه اونم یه دادی سرت بزنن، دهنتو سرویس بکنن و اینجور چیزا، ولی یه جورایی چطوری بگم، نمیخوام بگم عادت دارن، ولی میخوام بگم تو فرهنگ ما اوکی هست، صدا بالا میره بالا پایین میاد. مثلا من حالا چه میدونم، مثلا بعضی وقتا حتی بابا جر و بحث هم میشه، بعدش با هم دیگه یه ساعت بعدش همه با هم دیگه دوست میشیم، مثلا یادمون نمیاد. تو تایلند اصلا همچی چیزی نیست. دعوا، پرخاشگری، ناراحتی، انرژی منفی، داد، صدای بلند، فوق العاده اصلا چی میگن ریجکت میشه اینجا. وقتی هم ریجکت میشه یعنی که باعث میشه طرف اصلا چه میدونم تروما بگیره، اصلا نتونه درک بکنه که یعنی چی تو داد میزنی، یعنی چی دعوا میکنی. ببین قطعا دارن آدمایی که جر و بحث و دعوا میکنن، اون مثلا یه سری معمولا کسایی که مثلا چی میگن آدمایی که حالا توی یه سری خانواده ها اونجور چیزا بزرگشن، نمیخوام دقیقاً بگم، مثلا درس نخوندن، اونا بکنم. ما داریم راجع به آدمای درس خونده نرمال عادی که بیشتر توی شهرهای مثل بانکوک و توی مثلا جاهای پیشرفته تر، حالا مثلا بانکوک و پاتایا و پوکت مثلا میبینیم بیشتر. حالا توی مثلا جاهایی که چطوری بگم مثلا یه کمی انگار حالت بدوی تر زندگی میکنن، هنوز مثلا من میبینم حتی تایلندی‌ها واقعا من ندیدم دعوایی توشون به اون صورت. در اصل هر جای هر خانواده‌ای داره، مثلا یارو طرف خانواده‌اش مثلا خدا نکره دزده، مثلا یارو قاچاقچی و کلاهبرداره، خب اونا چون اصلا دارن اینجور چیزا، اونا خودشون مشکلاتو دارن. ولی ما داریم راجع به آدم عادی صحبت می‌کنیم که تو بانک داره کار میکنه، توی سازمان آب و برق داره کار میکنه، داریم بیشتر راجع به اونا صحبت میکنیم. اینجور آدم مثلا شما اگه برید توی سازمانی شروع کنی داد و بیداد بکنی و بخوای مشکلتو حل بکنی، اصلا با داد و بیداد مشکلت حل که نمیشه، هیچ تازه بدتر هم میشه. اصلا نمیتونن تایلندی این موضوع رو قبول کنن. پس خیلی حواستون باشه که مشکلات، یعنی زندگی توی تایلند اینجوریه که به در کسی میخوره که مثلا باید بتونه خشمش رو کنترل کنه، باید توی این فازایی نباشه که مثلا بالاخره دیدم دیگه تو دوران خودم بودم که مثلا سعی می‌کردم مثلا با شاید داد و بیداد و جر و بحث مثلا مشکلاتامو حل بکنم. به درد اینجور آدما هم نمیخوره، به جاش برعکس به درد آدمای کیوت و مشتی و باحال و اونایی که واشه حالا نشدم نشد دیگه. یعنی زندگی اینجوریه که شما نمیتونی همه چی رو کنترل بکنی، نمیتونی همه چی رو به زور جلو ببری. اگه یه چیزی شدنی باشه برات انجام میدن، اگه نشدنی باشه انجام نمیدن و اصرار نمیشه که و نمیشه جر و بحث کرد، نمیشه دعوا کرد. پس به درد اینجور آدمایی هم که کنترل میکنن با زور همه چی رو میبرن جلو و میدونن همیشه میتونن این کار بکنن، به نظر من تایلند جوابگو نیست. و برعکسش آدمایی که حالا شد نشد میریم جلو ریلکسند، زندگی واسه اونا توی تایلند خیلی بهتره. زندگی به در چه کسایی دیگه، یعنی تایلند به در چه کسایی دیگه میخوره؟ کسایی که توی مسائل حالا دختر و پسر و بالاخره طوری بگم مثلا LGBT و اینجور چیزا واسه شون اوکیه و عادیه. اینجا خیلی زیاده این موضوع. نمیخوام بگم خود آدما زیادن، کما که بالاخره زیادم هستن. فکر می‌کنم مثلا همه جای دنیا تو فیلماشون خیلی به این موضوع اشاره شده. بچه من یه فیلم دیدم چند وقت پیش، واقعا کرکوپرت میریزه. یه سریالی هست به اسم Tomorrow and I توی نتفلیکس پخش میشه، مال تایلنده و یه قسمتشو من دیدم از اینا بود که مثلا طرف میخواست زنشو کلونینگ بکنه، زنش مرده بود، میخواست دوباره با یه بدن دیگه زندهش بکنه. آخه زنش زنده شد پسر، اصلا بازیگرش عوض شد. من فکر می‌کنم زن زنده میشه مثلا عشقشو به یاد نمیاره و این کار دیگه، مثل سریال بلک میرور مثلا اگه دیده باشید. بابا این زنه اصلا زنده بازیگرش شد یه پسر گی. اصلا این چیزا خیلی اینجا عادیه و خیلی راجبش صحبت میشه و خیلی راجبش کار میشه. پس کسی که با این موضوعات مشکلی نداره، کشور تایلند میتونه کشور خوبی براش باشه. دست آخرم باید بگم که قطعاً من چیزی که بهش اعتقاد دارم، اگه شما تو اون کشوری که خودت هستی موفق میشی و موفق هستی، تایلند هم بیای میتونی که موفق بشی و به نتیجه برسی. ولی اگه توی جایی که خودت هستی و فکر میکنی که اونجا نتونستی به نتیجه برسی و اگه بیای تایلند، چی میگن، land of opportunity، کشور موقعیت ها و اینجور چیزاست، اصلا همچین چیز نیست. گاهن خیلی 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 وقتا به خاطر مشکلات زبان و فرهنگی و اینجور چیزا میتونه حتی همون موقعیت هایی که توی کشور خودت داشتی هم اینجا اتفاق نیفته. منظورم فقط ایران نیست، کشوری که شاید همین الان شما خودتون توش رسیدنت هستین. این موضوع رو میخواستم بگم که میتونه که اصلا اینجوری نباشه، که قطعا اگه فکر بکنید مثلا توی کشور اونجایی که الان هستید به نتیجه نرسیدید، بیایید تایلند حتما به نتیجه میرسید. نه، گاهن اینجا میتونه خیلی سخت‌تر باشه. خب برو بریم، بچه‌ها مثل این که بازی دارن برامون. نیمو ول کردم رفتم این آجش. That one is for me. خب بودو بریم ببینیم که this is okay.
نیا کن سوار یه موتور بچه قطار شدید. خب برو بریم میخوایم که کجا بریم. دیگه وقت رفتنه، وقت خداحافظی با این جای قشنگ. برو برسیم به این جایگاه از کیف وقت اینجوری سنگ دل بدیم تو. Let's go. بیا لاتبازای موتورباز همه ایکس مکس و ان مکس و سی بی آر اینجور چیزا، اینا هم دیگه موتوربازای چیزن. خب بچه ما بریم اینجا. خب نظر فرشاد جونو که الان تقریبا فرشاد چند وقته تایلندی؟ من بیش از یک سال خورده ای. خب یک سال خورده ایه که تایلنده. ازش بپرسیم ببینیم نظرش اینه که همون سوالی که توی اول ویدیو درست پرسیدم. به نظرت تایلند به درد چه کسایی میخوره که بیان زندگی بکنن؟ نظرتو بگو. تایلند جای خوبیه، قیمت‌ها مناسبه، برای سفر رفتن خوبه، ولی فکر کنم بیشتر برای جوونا خوبه، برای خانواده جای بهتری هست که آدم بره. برای خانواده، برای زندگی کردن، برای سفر که عالیه. خب اول برای سفر بگو، بعد واسه زندگی بگو. برای سفر کردن خب بانکوک که فکر کنم اشتباه نکنم پارسال پربازی ترین شهر دنیا شد. خب دلیلی داره. خب الان تو دسامبر 2025 و بهت بگم که امسال هم دوباره شد با یه اختلاف تقریبا 7 میلیونی که شهر دوم فکر کنم هنگ کنگ جایی بود، کشور دوم هنگ کنگ جایی بود ولی شهری بود. بانکوک دوباره با 7 میلیون اختلاف توریست اول شد. آره این جدید نیست. خب میگم توریست از همه جای دنیا میان، جا برای دیدن زیاد هست، فرهنگشون، طبیعت، نایت لایف دیگه خیلی چیزا هست. میگم برای همه قشری یه تفریحی یه چیزی داره که سرگرمشون کنه. پس به نظر تو همه قشری واسهشون اوکیه که سفر بیان تایلند؟ برای سفر که عالیه 100%. خب برای زندگی اگه نظر تو بخوای بگی چطوریه؟ برای زندگی هم جایی نیست که بیای پول خیلی زیاد به جیب بزنی یا بسازی، ولی برای زندگی کردن یک ویزا و اینا اول باید ببینی چه نوع ویزایی میتونی بگیری، چون معمولا سخته، غیر قانونی هم که نیاین. غیر از اونم میتونم بگم برای جوونا فکر کنم بهتر باشه. پس فکر میکنی برای افراد سن پایین میتونه که خوب باشه؟ آره برای حتی خیلی هم میان اینجا ریتایر میشن، برای اونا هم فکر کنم بد نباشه، چون به هر حال حالا بستگی داره کجا میای، چون مثلا اونا که از اروپا آمریکا میان اینجا مدیکالش خیلی ارزون تره و اولواز براشون خوبه و قیمت هم که 100% ارزون تره کشور آمریکای اروپایی، برای اونا هم خوبه. الان خودت از کجا اومدی؟ من آمریکا زندگی میکردم. من بعد ایران رفتم اونجا 10 سال زندگی میکردم و حالا هم تایلندم. پس خیلی خوبه که از دیده، چون که من مثلا از دیده یه نفری که ایران زندگی میکرده اومده تایلند واسه زندگی گفتم، این خیلی خوبه که تو از دیده یه نفری که آمریکا زندگی میکرده و اومده تایلند الان هم دیگه داری زندگی میکنی. من الان که اینجا میگم حدود بیش از تقریبا یه سال اینجام و راضیم. پس راضی به رضای خدا. اینجا رو ببین اومدیم، چه جای قشنگی، چقدر قشنگه اینجا. اما واقعا همچی ببین که یه ساختمون خیلی قشنگ رو به سمت کوه. برو بریم ببینیم که اینجا چه خبره. اینجا داریم نزدیک میشیم به خود این ساختمون اصلیش، واقعا جالبه. اینجا رو هم ببینیم یه محوطه چوبی خیلی قشنگ داره، شما بعدش ببین چه ویو قشنگی داره داخلش.
ببینیم چطوریه. آها اوه فکر کنم یه لحظه واقعیه. خیلی سالها پیش فکر کنم مثلا مثل معبد شاولین چیزی اینجا مردم میومدن مینشستن دعا میکردن. واقعا جالبه. نیم مثل اینکه یه ویو خیلی خفن پیدا کرده. چه قشنگه. اینم ویو خیلی جذاب و زیباش. اونور نیا کنی یه دونه مقبره هست، نمیدونم تو فیلم میافته یا نه، ولی یه مقبره خیلی بزرگ اونجا داره. خب بچه اینجا هم دیگه آخر ویدیو با برگشتیم دوباره بانکوک از همون جایی که سفرمون رو شروع کرده بودیم. یادتون نره که اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک، اگه جدید هستین چنل رو سابسکرایب و حتما توی کامنت ها کامنت بذارید نظرتون رو راجع به ویدیو امروز بگین و توی ویدیو دیگه میبینمتون. دمتون گرم. مرسی. فعلا خدافظ.